مبحث دیگری در ازای تشکیل این سیستم و بازار باز میکنم اینجا و توضیحاتی رو در رابطه با این استاندارد جهانی تحت عنوان پول خدمتون باید بدم، تحت عنوان پول در جهان معاصر. اصلا چه شد و از کجا شروع شد که پول به عنوان یک استاندارد تجاری در جهان معاصر شکل پیدا کرد و بعد از اون وسعت پیدا کرد و به جهان فعلی ما به زمان حال ما می رسید. موضوع برمیگرده به سال 1860 در واقع جنگ‌های داخلی آمریکا هست. ایالت‌های جنوبی همونجوری که میدونید با ایالت‌های شمالی مناقشه داشتن، جنگ رو در واقع داشتن و بحث استقلال از هم دیگر رو به سر پیش میکشن. در ابتدای جنگ جنوبی‌ها خب چون دارای ثروت بیشتری بودن، تجهیزات بیشتری رو داشتن، ولی شمال در واقع صنعتی بود. در دوران این جنگ اتفاقی میفته و طی اون اتفاق در واقع ایالت‌های شمالی یا در واقع دولت مرکزی در واشنگتن در زمان ابراهام لینکلن شما میبینید که 2 عملیات انجام میده که یکی از اونها این بودش که بردهداری رو ملغا میکنه اون زمان و با الغای بردهداری، ملغا کردن بردهداری، نیروی در واقع کار جنوب اینجا هستش که از بین میره. کار دومی که انجام میدن این هستش که واحد پولی رو یا در واقع اسکناسی رو چاپ میکنن که بعدها معروف میشه به پشت سبز، که این اسکناس جهت رد و بدل و گردش مالی بین مردم استفاده میشده، ولی دولت برای مالیات ها و عوارضی که میخواسته بگیره اون رو قبول نمیکرده، یعنی باید مسکوکات طلا و نقره پرداخت میکردن، ولی برای گردش بین مردم اون استفاده میشده. جنگ‌های داخل تقریبا 1864 تموم میشن. نتیجه مشخص میدونید که در واقع ایالت‌های شمالی برنده این جنگ بودن و بعد با ایالت‌های جنوبی در واقع مجددا یکی میشن و سیستم پولی جدیدی راه میفته. در همون ایام هستش که در ژاپن واحد پولی ین سن ریو در واقع به وجود میاد، در آلمان واحد مارک در واقع به وجود میاد و این سیستم پولی تعریف شده نوین متولد میشه. تقریبا 1-2 دهه بعد از اون جنگ هایی در اروپا در میگیره. جنگ بین در واقع آلمان و فرانسه رو داریم. توی این جنگ آلمان پیروز میشه و مقدار زیادی غنایم از فرانسه میگیره که مقدار زیادی از اونها نقره بوده. اون زمان نقره به عنوان یک فلز ارزشمند به عنوان پشتوانه پول مورد استفاده قرار میگرفته. آلمانی ها مقادیر زیادی نقره رو به دست میارن و برای اینکه منافع خودشون رو تامین بکنن اون رو در کشورهای همسایه به فروش میرسونن. همونجور که میدونید طلا، نقره مثل کالاها و سایر مشخصات با قیمتش تابع عرضه و تقاضا هست. با عرضه نقره در سطح اروپا ما شاهد کاهش ارزش نقره و پشتوانه پول در واقع اروپا میشیم و تورم هایی در سرتاسر اروپا به وجود میاد که این تورم ها خمیرمایه و زمینه شروع جنگ جهانی اول میشن. در جنگ جهانی اول 1914 آغاز میشه، به اصطلاح با ترور شدن ولیعهد اتریش هست. جنگ شروع میشه، 4 سال ادامه پیدا میکنه. نتیجهش رو میدونید، در واقع متحدین و متفقین برندگان جنگ همین کاری رو که قبلا در جنگ قبلی اتفاق افتاده بود مجددا انجام میدن، یعنی مقادیر زیادی رو از غنایم رو نصیب خودشون میکنن و کشورهای مغرب رو تحت فشار مالی میذارن. در این زمان مقدار زیادی در واقع پول راهی قاره آمریکا میشه
سرمایه گذاری زیادی در اونجا انجام میشه، سهام ها بسیار رونق داشتن و انتقال پول به اونجا تقریبا مسیر یک طرفه ای رو طی میکنه. تو این زمان هستش که در اروپا شما خصوصا در ممالکی که جنگ رو واگذار کردند فقر رو میبینید، تورم رو میبینید، گاهی اوقات برای خریدن چیزهای بسیار کوچیک مقادیر زیادی پول باید پرداخت میشده و این پول ها در قاره آمریکا سرمایه گذاری میشد. سرمایه گذاری باز همون قانون عرضه و تقاضا رو داریم مجددا. با سرمایه گذاری زیاد شما میبینید که سهام‌های و یا شرکت‌هایی که خدمتتون عرض کردم در قاره آمریکا شروع به رشد قیمت افزار گسیخته‌ای میکنن، حتی وام‌های زیادی گرفته میشه و توی سهام گذاشته میشه. شرکت‌هایی که سهام اونها واگذار میشه ما به ازای سهامشون مسئولیت دارن و سودی رو پرداخت میکنن، ولی خب این سود حد و حدودی داره و این حد و حدود منجر به این میشه که شما ارزش تمام شده و کامل شده سهام نسبت به سودی که حالا سالانه شرکت ها پرداخت میکنن نسبت خاصی رو بتونه تبعیت بکنه و اگر بیش از اندازه ارزش سهام یک شرکت بالا بره میبینید که یواش یواش اون سهام از صرفه خارج میشه و ما به ازای اون شرکت نمیتونه سود قابل توجهی از ارزش افزوده کارش واگذار بکنه. این سرمایه گذاری های بیش از حد و وام هایی که در واقع به صورت افزار گسیخته در این راستا داده میشد منجر به ایجاد بالب یا حبابی در سهام ها میشه که این سهام ها در سال 1929 این حباب به اصطلاح میترکه و سهام ها به شدت در طی چند هفته ارزششون از بین میره و شرکت های بسیار این وسط ورشکست میشن. این ورشکستگی باعث رکود در سر تا سر دو قاره میشه و بیکاری فراوون میشه و اون تمرکز در واقع مالی از بین میره. اینجا هستش که در حوزه اروپا نهادها و سیستم هایی که شاید گاهن داعیه زندگی بهتر رو میدادن منجر میشه که بیان و حکومت رو در اون مناطق به دست بگیرن. شما شاهد بالا اومدن بعضی از گروه‌های افراطی در ایتالیا و آلمان میشید. این گروه‌ها به تدریج فرصت استفاده میکنن و سیستم‌های مالی خودشون و ساختارهای در واقع صنعتی و اقتصادی خودشون رو حاکم میکنن و مجدداً قدرت میگیرن. اینجا هستش که همون ساختاری که عرض کردم خدمتون که پایه‌های جنگ جهانی اول رو چید، همون ساختارها مجدداً منجر به ایجاد جنگ جهانی در واقع دوم میشه. جنگ جهانی دوم 1940 آغاز میشه، 1944 نیمه 1944 تموم میشه. متحدین مجدداً متحدین جدید در واقع برنده میشن و همون کشورها جنگ رو مجدداً واگذار میکنن. اینجا هستش که ساختار قبلی طی نمیشه و سیستم سرمایه گذاری سیستم جدیدی رو پیشه میکنه و بر اون اساس شروع به کمک به کشورهای یا شرکت‌های حالا به نوعی بگیم دنیای جدید دنیا شرکت هاست. شرکت هایی میکنن که توی قاره در واقع اروپا یا قاره آسیا زمین خورده بودن. اینجا هستش که سرمایه گذاری ها به جای اینکه در یک جا متمرکز بشه شروع میکنه به پخش شدن و مفهوم سرمایه گذاری خارجی به نوع دیگری خودش رو نشون میده. شرکت ها واحدهای پولی نوینی یا با ساختار نوینی در واقع شکل میگیره و معاهده تحت عنوان برتون وودز بسته میشه که این معاهده برتون وودز باعث میشه که تمام ارزها نسبت به همدیگه فیکس ریت بشن، نسبت ثابتی داشته باشن و این نسبت حفظ میشه برای اینکه تورم مجددا ایجاد نشه.
اینجا هستش که ساختار جدید و تجارت جدید بر پایه ارزها و پول نوینی شکل میگیره. این مدت منجر به این میشه که یواش یواش دلار توسعه پیدا بکنه در سطح دنیا به عنوان یک ساختار پولی و پشتبند اون هم زبانی به اسم زبان انگلیسی در واقع فراگیر میشه و زبان بین المللی میشه به پشتوانه تجارتی که در واقع انجام میشه. و تقریبا سال 1972 با تغییرات جدیدی که صورت میگیره این معاهده در آستانه لغو شدن قرار میگیره. ساختار نوین توزیع مالکیت شکل گرفته تو این مدت ورای در واقع مرزها و کشورها و این توزیع جدید مالکیت به نوعی منجر به این شده که امنیت بیشتری در دنیا شکل بگیره و شرکت ها در واقع به نوعی مشارکت تجاری رو بین افراد شکل دادن. سال 1972 این معاهده فسخ میشه. با فسخ شدن در واقع این معاهده ارزها نسبت فیکس ریتشون یا نسبت ثابتشون نسبت به هم دیگه از دست میدن و این قضیه منجر به این موضوع میشه که شما دیگه شناور شدن ارزها رو و کالاهای گاهن وابسته به اون ارزها رو نسبت به هم دیگه ببینید. به صورت سنتی در تجارت عرضه و تقاضا تعیین کننده قیمت برای کالاها و برای شاخصهای گوناگون بودن و این عرضه و تقاضا منجر به افزایش و کاهش در واقع قیمت می شده. ولی این رو بدونیم که ارزها هم از این موضوع مستثنا نیستن و در این راستا شروع به نوسان قیمت میکنن به خاطر ارزها و تقاضای داخلی در واقع خودشون و خرید و فروشایی که انجام میشه. در همون سال در شیکاگو فردی به اسم پروفسور میلتون میره بانک و پیشنهاد در واقع خرید و وام رو دریافت وام رو از بانک میکنه و موقعی که ازش در ازای وامی که میخواد که هولوش $1,000,000 بوده رهنی رو میکنن یا ضمانت و وثیقه‌ای رو انجام میدن، میگه من چیزی ندارم. تعجب میکنن، میگن چطور ممکن تو بخوای وام بگیری و این قضیه بدون اینکه ضمانت داشته باشی؟ میگه مشکلی نیست، شما حسابی رو برای خودم باز بکنید و این حساب رو پیش خودت نزد خودتون داشته باشید، فقط ما به ازای اون برای من خرید و فروش انجام بدید که این خرید و فروش میتونه تحت نظارت خودتون باشه. در اون سالها پوند در حال افزایش بوده، پیشنهاد میکنه که $1,000,000 رو براش پوند بکنن و بعد از 3 ماه که افزایش داشت اون رو برگردونن. بانک قبول نمیکنه ولی بیش از 1 سال طول نمیکشه که متوجه میشن که این روش تجارت که در واقع نوعی تجارت وامدهی یا اهرمی است منجر به این میشه که وام دهنده با اطمینان کامل در واقع وام بده ولی خودش هم در واقع کارگزار اجرای اون وام بشه. در واقع ترکیب کارگزار و وام دهنده اینجا ترکیب بهینه‌ای بودش که در اون سالها منجر به ایجاد روش نوینی در تجارت شد که این روش به تدریج توسعه پیدا کرد، گردش‌های تجاری افزایش پیدا کرد و منجر به این شدش که ساختار نوینی در تجارت شکل بگیره. کنار این موضوع ما وسعت گرفتن تکنیک‌های جدید ارتباطی رو هم داریم. به تدریج توسعه خطوط ارتباطی مثل اینترنت رو داریم، ماهواره رو داریم و سیستم‌های دیگه. اینجا هستش که تجارت با کمک این ارتباطات و قوانین جدید شروع به رشد و اطلاع و گردش بیشتری میکنه و یواش یواش محدودیت‌های زمانی و مکانی رو از بین میبره. مثال بزنم خدمتون، اگر من در محدوده تجاری فرضاً اروپا یا کشور آلمان میخواستم فعالیت رو انجام بدم، الان با سیستم ها و تکنیک های جدید وسایل ارتباطی میتونم در قاره آمریکا، در قاره آسیا، آفریقا و جای دیگه هم این تجارت رو انجام بدم و از اونجایی که بالاخره در سرتاسر گیتی هیچ وقت خورشید غروب نمیکنه، میتونستم در هر زمان از شبانه روز به خرید و فروش بپردازم و به موقعیت مکانی و زمانیم هم محدودیتی نداشته باشم. این عدم محدودیت
این عدم محدودیت به موقعیت زمانی و مکانی، پارامترهای زمان و مکان، میزان سرمایه و عدم وابستگی اون به محیط‌های در واقع سنتی تعریف شده منجر به ایجاد بازارهای نوینی میشه که تحت عنوان بازارهای نوین جهانی یا حالا به نوعی اون فلسفه دهکده جهانی یا بازاری که در سر تا سر گیتی گسترده شده و خریداران و فروشندگان زیادی داره ما برخورد میکنیم. در واقع ما یواش یواش وارد مرحله میشیم که بازارهای سنتی، بورس‌های سنتی، خرید و فروش کالا به صورت گذشته یواش یواش شکل خودش رو، نوع تجارتش رو، نه ماهیتش رو تغییر میده، بروز میشه و این خرید و فروش ها در سر تا سر دنیا اتفاق میفتن. زمانی دنیا این ذهنیت رو داشت که سرمایه گذار خارجی رو باید بیاره. سرمایه گذار خارجی چه میکرد؟ سرمایه می آورد، ما به ازاش خودش می آمد، فرهنگش می آمد، سلایقش می آمد و غیره. ولی بعد از یه مدت به این نتیجه رسیدن، دنیا به این نتیجه رسید که خب برای آوردن سرمایه یا برای سرمایه گذاری در سرتاسر دنیا شما احتیاجی نداره که حتی افراد رو هم جابجا بکنید. کافی است که ویترین سرمایه گذاریتون رو به خارج از حوزه اقتصادیتون انتقال بکنید. اینجاست که شما می‌بینید بورس‌های مختلف از طریق کارگزاران معتبر خودشون چه کالا، چه سهام و چه ارز که در واقع یک سیستم بین بانکی است، شروع به تجارتی رو در سرتاسر دنیا میکنه که پایه و اساس اون اطمینان متقابل و کنترل و نظارت بر سیستم‌های داد و ستدی است. اینجا هست که سیستم جهانی تجارت با عنوان CFD Contract for Difference، یعنی تجارت برای استفاده از تفاوت‌ها به وجود میاد. مالکیت اینجا تقریباً به نوعی کمرنگ میشه، چرا که خود انتقال مالکیت زمان میبره. بدون زمان، بدون محدودیت به مکان و بدون درگیر مالکیت بودن شما می توانید در جای مختلف جهان با توجه به سیستم نوین سرمایه گذاری بکنید و این سرمایه گذاری شما بتواند با طابق دستورات در واقع یا قوانینی که CFT یا ساختار CFT به شما میده سود و یا زیان رو در واقع بین حوزه‌های مختلف تقسیم بکنه. در واقع اینجا ما مشارکت رو در تقسیم ریسک، مشارکت رو در سودآوری و مشارکت رو در نظم نوینی رو می‌بینیم که این سیستم و ساختار پتانسیل های بسیار زیادی رو ورای پتانسیل هایی که عرض کردم خدمتون در اوایل شروع دوره تجارت وجود داشته در اختیار قرار میده و فرصت‌های یکسانی رو در اختیار افراد گوناگون قرار میده. ولی مهمترین بخش در این ساختار شناخت بازار، شناخت چارچوب‌های اون، توانایی در تحلیل ساختارها و توانایی در تحلیل ریسک است. چنانچه شما توانایی تحلیل قیمت‌ها یا روش‌های افزایش یا راه‌های افزایش یا کاهش قیمت‌ها رو در سرتاسر دنیا داشته باشید، میتونید به تجارت آهن، تجارت کالا یا هر چیز دیگری در سرتاسر دنیا بپردازید. ولی این علم رو باید داشته باشید که بتونید در این چارچوب به تجارت خودتون رونق بدید. در واقع تجار حرفه‌ای در زمان‌های جدید به تجار الکترونیک حرفه‌ای یا به تجار الکترونیک توانمند حرفه‌ای یا تجار الکترونیک توانمند در پردازش اطلاعات به صورت الکترونیکی تبدیل شدن که ساختار اون رو من میخوام در ادامه در اختیارتون قرار بدم و توضیح بدم خدمتون. اینجا هستش که ما انواع روش‌های تحلیل رو باز می‌کنیم و توضیح خدمتتون میدیم و بعد از اون یواش یواش به صورت گسترده تکنیک‌های مختلف رو در اختیارتون قرار خواهیم داد.